برخی ساکنان هرات از احتمال انتقال و شیوع ویروس کرونا در پی استفاده از بانکنوت ها در این ولایت ابراز نگرانی می کنند. به گفته آنها بیشتر بانکنوت هایی که در سطح شهر توسط ساکنان این ولایت دست به دست می شوند فرسوده بوده و در انتقال بیماری ها میان مردم به خصوص در ایامی که ویروس کرونا شیوع یافته تاثیرگذار خواهد بود. از صرافای عزیز تقاضا دارم، تقاضا میکنم که اگر تا جایی که امکان داره سعی کنند تبادل با پول کمتر داشته باشند. میتونن از طریق بانک ها، از طریق کارت ها، اکثر حال مردم هم اینا حساب بانکی دارن، میتونن این تبادل از طریق بانک ها و از طریق حساب به حساب پرداخت کنن. با عنوان یک شهروند خواهشمندم که بیشتر به جای شلوغ رفت آمد نکنم، بیشتر از کارت های بانکی استفاده کنم که به خاطر این باعث همین پولم کسته باعث نشده چیز توزیع همین ویروس میشه. با این حال مسئولان ریاست سهامی هرات نیز دست به دست شدن بانکنوت ها از سوی افراد در سطح شهر هرات را در انتشار ویروس کرونا و دیگر بیماری ها نگران کننده می دانند. محمد آصف کبیر معاون ریاست سهامی هرات میگوید که داد و ستد بانکنوت ها میان شهروندان احتمال گسترش ویروس کرونا را افزایش خواهد داد. پول هم یک جمله موارد است که همیشه دست به دست میشه و روی دست های زیادی میچرخه. بنان خطر ای که انتقال ویروس یا پولی که به یک دست آلوده یا توسط فردی آلوده شده باشه برای دیگری انتقال بکنه، خب از جمله موارد است که قابل نگرانی. و اگه شما دیده باشیم در تمام دنیا بحث مسائل به خاطر جلوگیری از انتشار عفونت ها و میکروب ها بحث تبادلات فیزیکی پولی در مجموع کم شده است. در همین حال مسئولان اتحادیه صرافان هرات میگویند که در پی انتشار ویروس کرونا در این ولایت به همکارانشان راهنمایی لازم را دادند تا استفاده از لوازم سه‌ای را هنگام تبادله بانکنوت ها در نظر بگیرند. بهترین راه است که هر ساعت هر لحظه، چون سرکار از اینا با پوله و شمارش پوله، هر لحظه دستا خود بشورم و آب صابون بشورم و حتی به دستشوها مواد لازم دستشویی ما برای اونا فراهم کردیم، به توصیه کردیم که دستا خود را بشورم و دیگه مواد مثلا دستشویی که یاله مثلا شکل اسپری یا چی وجود داره از اونا توصیه کردیم که دستا خود را رزه از اون استعمال میکنن. با این همه آنطور که از گفته های ریاست سهتامه برمیاد، افراد مشکوک به این بیماری که اکنون تحت مراقبت قرار دارند وضعیتشان قناعت بخش است. اما با گذشت هر روز و نشر خبرهای تازه در سطح کشورهایی که ویروس در آنجا گسترش گسترده‌ای یافته، نگرانی شهروندان هرات به عنوان یک ولایت مرزی بیشتر می‌شود.